پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله در جای جای خطبه تاریخ ساز قدیر خم از صفات و مقام شامخ حضرت مهدی عجل الله تعالی فرجه الشریف یاد فرمودند و در فرازهای گوناگون عظمت حضرت حجت را به عالمیان بیان نمودند. در یکی از فرازها می‌فرمایند: آگاه باشید او حجت پاینده الهی است که حجت دیگری بعد از او نیست و هیچ حقی نیست مگر آن که با اوست و هیچ نوری نیست جز آن که نزد اوست. آگاه باشید او یگانه رهبر الهی است که احدی بر او چیره نگردد و کسی را در برابر او نمیتوان یاری کرد. آگاه باشید که اوست ولی خدا در زمینش و حکم کننده او در میان خلقش و امین او بر نهان و آشکارش.